سلام، وقتتون بخیر باشه. در خدمتتون هستیم با یکی از سوالایی که بچه‌ها در طول ترم از من پرسیدن راجع به اینکه ما داشتیم یک گلدونی رو به وسیله ریوالو طراحی می‌کردیم که گفتن این گلدون رو تبدیل به پارچ بکنیم که اون دهانه سرریز شدن آب رو تو قسمت بالاییش درست بکنیم. دیدم سوال جالبی بود، یک کمی میتونه چالش برانگیز باشه، واسه همین گفتم که جوابشو با شما هم در میون بذارم. خب من برم همون گلدونه رو بسازم. همونطور که میدونین ما توی سالید ورکس از چندین روش مختلف میتونیم یک حجم رو بسازیم. حالا بستگی داره که تجربه و توانایی کاربر یا خود ما در چه حد باشه و اینکه سختی کار و جزئیاتی که اون مدل داره برای طراحی و سه‌بعدی سازی در چه سطحی باشه. الان ما میخوایم به وسیله ریوالو و اکسترود این کار انجام بدیم، یعنی در واقع انگار تا جلسه دوم همین آموزش خودمون یاد گرفتیم. بنابراین من میرم که ابتدا شکل ظاهری حالا گلدون یا پارچمون رو درست بکنم. به فرض یه همچین شکل ساده ای داره. یک ریوالو بهش میدیم. خب اینجا قبل از این که شما بیاین اینو شل بکنید، تو خالی بکنید، یکی از روش هایی که میتونیم ازش استفاده بکنیم همچین حرکتی هستش که من میام، حالا بستگی داره که شما واقعا دیزاینتون به چه صورت باشه. من حالا همیشه به بچه ها گفتیم که سعی کنید فول دیفاین کار کنید. ما طراحی صنعتی داریم میخونیم، باید حتما ابعاد اندازه ها رو کامل مشخص بکنیم، چون قرار این محصول ما انشالله ساخته بشه. مثلا همین نباید به صورت بگیم یرخی همینجوری شما یه سری خطوط بکشین، اما فقط ما میخوایم چون مدل سازی رو کار بکنیم وقت شما رو نمیگیریم. همونطور که میدونید چون این تو پر هستش من اینو بیشتر از حد بردم داخل که اینا یک پارچه بشن. همچین چیزی رو من میکشم و میام اکسترودش میکنم. در قسمت دایرکشن یادتون باشه که حرکت مید رو اعمال بکنید که از وسط شکل شما رو درست بکنه. حالا عدد مورد نظر رو میدین، من فکر میکنم که 15 بد نباشه. تیک مرج هم روشنه که این دوتا رو با همدیگه یک پارچه کنه، پس اهمیت نداشت که چقدر من اینو بردم داخل. حالا شما میایین به وسیله فیلت مقدار مورد نظرتون رو روی این لبه ها اعمال میکنید. اگه بخواید جلوش تیز باشه که الان عدد خب بیشتر از 7.5، چون من عدد 15 رو اینجا براش گذاشتم باید 7.5 بزنم که کاملا دایره باشه. ولی اگه بخواید نوکش تیز باشه خب از این حرکت میتونید استفاده بکنید یا اصلا چنفر کنید. حالا من دقیقا 7.5 میزنم که اندازه یه دایره بشه کاملا. حالا واسه اینکه یک مقداری دیگه هم شکلمون رو واقعی تر بکنیم یه فیلت دیگه مثلا به اندازه 10 میلیمتر هم به این قسمت میدم. شد به این شکل. حالا بیام کل شکلمو شل بکنم. 10 میلیمتر که خیلی براش بزرگه، مثلا 1 میلیمتر خیلی کوچیک ساختیمش و این سطح رو هم سلکت میکنم که برای من بردارتش. میبینید که کار به این صورت در اومد. من این خطوط ایج ها رو هم اگه بردارم میبینید که کار جالب شده. این قسمت خیلی انحنای خوبی داره و کافیه که یه دسته مینیمال همینجا اضافه بکنیم که کارمون تکمیل بشه. خب این روشی بود که از طریق ریوالو و اکسترود همونطور که گفتم تا جلسه دوممون یاد گرفتیم. یک روش دیگه هم هست که من با اجازهتون اون رو هم
به شما میگم توی این یکی روش من میخوام از لافت استفاده کنم که تو جلسه 4 با هم دیگه یاد گرفتیمش. برای لافت میدونیم که ما به چند تا صفحه نیاز داریم و الان چون صفحه ما خالیه به وسیله رفرنس جیومتری بلند اینجا میایم چند تا صفحه درست میکنیم. فکر میکنم که 40 براش خوب باشه و تعدادش هم 3 تا درست میکنم که با صفحه خود تاپ بشه 4 تا. بالاترین صفحه رو انتخاب میکنم، اسکچ رو میزنم. اینجا میام یک دایره رسم میکنم با نسبت به مرکز مختصات. بچه یه سوء تفاهمی که وجود داره اینه که واسه خیلی ها پیش میاد اینجا صفحه رو که درست کرده به صورت شماتیکه. به این دلیل نیست که فقط شما میتونید تو این محدوده آبی طراحی بکنی. بی نهایت صفحه ادامه داره از چپ و راست، بنابراین بعضی وقت بچه ها دوچار سوء تفاهم میشن. نه، این صفحه بی نهایت هستش، به صورت شماتیک اینو اینجا کشیده. یه سنتر لاین میام اینجا رسم میکنم چون میخوام اینجا یه اسپیلاین بکشم که اون اسپیلاین رو در نهایت میرور کنم به قسمت بالا. اسپیلاین رو کلیک میکنم، از اینجا وصل میکنم و میرسونمش به این. خب بچه ها چون میدونیم که میخوایم این اسپیلاین رو میرور بکنیم، باید برای اینکه کار خیلی تمیز در بیاد این اسپیلاین نسبت به این خط عمود بشه. چیکار میکنیم؟ اسپیلاین رو انتخاب میکنیم، کنترل رو میگیرم، کنترل کیبورد رو، سنتر لاین رو هم انتخاب میکنم که این دوتا با هم دیگه سلکت بشه و گزینه عمود رو میزنم. بعض وقتا به خاطر کارهایی که شما روی اسپیلاین انجام میدین، قیدهایی که قبلاً جاهای دیگه این اسپیلاین زدین، ممکنه این اتفاق واسه شما رخ نده. بنابراین یه تریکی وجود داره که شما به وسیله این حرکت دیگه خیالت راحت میشه. من اون ریلیشن عمود رو پاک کردم، انگار که مثلا نتونستم این کار انجام بدم. یه سنتر لاین عمود بر این خط درست میکنم، حتما باید عمود باشه که مطمئن باشم که دارم این عملیات رو انجام میدم. بعد حالا میام این اسپیلاین رو و این سنتر لاین رو با هم سلکت میکنم و این بار حرکت موماس رو انتخاب میکنم. دیگه خیالم راحته که عملیاتی که میخوام انجام بدم درست در میاد. حالا یه مقداری بعد اینو دیگه ادجاست بکنی اون فرم مورد نظری که میخواین داشته باشه. دیگه دست خودتونه که شکل ظاهری این پارچه به چه صورت باشد. مثلا همچین فرمی. من تریم رو بر میدارم، این قسمت اضافی رو میبرم. اگرچه که اینجا خیلی به نظر میاد مماس شده، ولی قطعا یه شکستی داره. برای اینکه دیگه 100% مماس باشه، جفتشون رو با کنترل سلکت میکنیم و یه قید مماس هم اینجا میدیم. یه همچین فرمی. تنها کاری که باید بکنیم اینه که اینو سلکت بکنیم، میرور رو بزنیم و بگیم این اسپیلاین نسبت به این خط میرور بشود. یه قسمت اضافی هم اینجا داریم که اون رو هم با تریم میبریم. میبینیم که هایلایت شد، یعنی یه اسکچ دربسته واسه ما ایجاد شده. اوکی رو میزنم و میام بیرون. میتونیم این صفحه رو هاید بکنیم که یه کمی شکلمون رو خلوت بکنه. تو صفحه بعدی من میام یک دایره اینجا میکشم. میخوام چیکار بکنم؟ میخوام این شکل همش برسه به یک دایره و کوچیکتر هم هست، چون گلوگاه اون پارچمون معمولا یه مقداری کوچیکتر از دهان است. به این شکل یه دایره اینجا میکشم. در صفحه بعدی چون قسمت بادی پارچمون هست، یه مقداری به قول بچه ها توپلتر شده و خود صفحه تاپمون هم که پایین ترین صفحه هستش،
باز دوباره این پارچمون یه مقداری مقطعش کوچیک‌تر میشه. خب کار انجام شد. من صفحاتی که ساختم رو هاید میکنم. بچه نباید دیلیتش بکنید، چون دیلیت بکنین محتویات توشم دچار سردرگمی میشه که تو کدوم صفحه این اسکچ کشیده شده. فقط هایدش کردم ببین وجود دارن. خب مقطعا رو دارین میبینین، تقریبا فهمیدین که داره چه اتفاقی میفته. حالا من یه مقداری مثلا بزرگتر میکنم. اوکی. خب میریم سراغ لافت و شروع میکنیم دونه دونه اینا رو انتخاب کردم. از نمای بالا که نگاه بکنم این خطوط بچه ها هر چقدر در یک راستا باشن کار شما به قولی میتونه تمیزتر باشه. الان فرقش رو متوجه میشین. مثلا من میام اینا رو توی یک خط قرار میدم، اوکی رو میزنم، کار خوبه ها، ولی این قسمت رو میبینی جالب نشده. من یک بار دیگه روی این کلیک راست میکنم، میخوام ادیتش بکنم. در واقع خودش اومده خطوط کمکی رو هم اینجا واسم ایجاد کرده. اینا رو هم میام در واقع تو یک راستا قرار میدم. کار ببینید دیگه خوب شد. اما اگر میخواین این داستانا به وجود نیاد، این هم باگ گرافیکیه، این خط صورتی باقی مونده. شما میتونید یک حرکت دیگه ای انجام بدین که من توصیه میکنم واسهتون، مخصوصا واسه اوایل کار که دارین تمرین میکنید. اسکچ ها رو مثل من اینجا سلکت نکنید، بیاین از نمودار درختی اونا رو انتخاب بکنید. الان ببینید من اوکی زدم بدونی که بخوام اینا رو جابجا بکنم. از طریق ایوالویت این زیبرا استریپس رو میذارم، از این خطوط راه زیبرا که میبینید که کاملا حالت قرینه رو داره و شکلمون تمیزه و چیزی که باقی میمونه اینی که ما بیایم این سطح رو به وسیله شل ورداریم و کل کار رو هم به اندازه 1.5 میلیمتر چطوره؟ بد نیست. به این صورت ایجاد میکنیم. فرم تمیزی شد. اینم یه روششه که به صورت لافته. حالا شما میتونید خلاقیت داشته باشید و شکلی که دیزاین میکنیم مثلا چند ضلعی باشه، پارچ چند ضلعی، چون توی ریوالو دیگه ما نمیتونیم چند ضلعی درست بکنیم دیگه. ریوالو مشخصه باید حول یک خط بچرخه، ولی من اینجا به جایی که دایره میکشیدم میتونستم برسونمشون به یک شکل دیگه. اجازه بدید ببینم الان اگه این کارو بکنم کار چه مدلی در میاد. مثلا یک 8 ضلعی احتمال داره که به ارور برخورد بکنی، ولی اجازه بدین که انجامش بدم. شد. اینجا دیگه باید یه مقداری به وسیله گاید کرو شکل رو یک مقداری تمیزتر در بیاریم، ولی شدنیه. حالا هر چقدر این چند ضلعی من تعداد ضلعاش به جای 8 بالاتر می بود، حتی ممکنه کار رو هم بهتر در بیاره. بیایم یه بار دیگه این کار رو بکنیم. مثلا 12 ضلعی، با این تفاوت که میخواهم تمام ضلعاشو هم فیلت بدم. یه مقداری فکر کرد. بالاش که خیلی کار داره واقعا، باید یه مقداری اصلاحش بکنیم، ولی هدف من این بود که به شما بگم این حرکت رو شما توی ریوالو نمیتونستی انجام بدی، فقط توی لافته. این دایره که اینجا هستن باز میتونیم به یه 12 ضلعی کوچیک‌تر برسونیم. همچی فرمی رو در میاریم و یه دستگیره هم پشتش درست بکنیم و کارمون تموم شده است. بله.
خیلی ممنونم از توجهتون. این سوالی بود که یک بچه ها پرسید و سوال جالبی بود، چالش برانگیز بود. در خدمتون هستیم تا ویدیوی دیگه. فعلا خداحافظتون.